سلام. ایران سرزمینیه که هر طلوع خورشیدش نه آغاز یک روز معمولی که آغاز یک نبرد تازه است. نبرد نور با تاریکی. در این پهنه پرشکوه در دل گرمای جنوب شهری ایستاده که نامش خودفصلی غرورآفرین از حماسه جاودان نبرد برای آزادی است. برازجان، شهری که نه فقط در حرم آفتاب که در شعله‌های عشق به میهن جوانانی رو در دامان خودش پرورونده که لبخندشون ستاره‌ای بود در شب یلدای ستم و دستانشون تبر کوبنده‌ای بر ریشه‌های استبداد. برازجان شهریه که مردمانش معنای مقاومت رو در تار و پود جانشون بافتن. خون جوانان رشید برازجانی نه بر خاک که در رگ‌های تاریخ ایران جاری شد تا نشون بده حتی در سخت‌ترین خفقان‌ها نمیشه قلب‌های تپنده آزادی رو به سکوت واداشت. با ما همراه باشید در میراث سرخ آرمان سبز. پس از انقلاب ضد سلطنتی، اون بهار ایران که تاج و تخت سلطنت رو فرو انداخت، نسلی از جوانان این سرزمین طعم آزادی رو چشیدن. قلب‌های تشنه‌ای که دیگه سکوت رو بر نمی‌تافتن. رویاهایی به وسعت آسمون که سودای آزادی حقیقی رو در سر داشتن. در این میون در دل گرمای جنوب، در شهر پرشور برازجان، موجی از شور و اشتیاق جان جوانان رو فرا گرفت. سپس اونها راهی نو پیدا کردند. راهی که به سوی عدالت و رهایی میرفت و به سمت سازمان مجاهدین خلق ایران کشیده شدند. هر کوچه و هر خیابون برازجان از عشق این جوانان به مجاهدین لبریز بود. با ایمان راسخ آماده پرداخت هر بهایی بودند برای ساختن ایرانی آزاد و سرافراز. این شور پیمانی بود از خون و جان برای فردای این میهن، پیمانی که هنوز جاری. فعالیت مجاهدین اینجوری بودش که یعنی در واقع همون بچه‌هایی که تو انقلاب ضد سلطنتی خیلی فعال بودن اونجا با هم جمع می‌شدن و تظاهرات را می‌انداختن، حول این نفراتی که بودن که عمدتاً هوادار مجاهدین یا در ارتباط با مجاهدین بودن یا کسانی بودن که در رابطه با مجاهدین زندان رفته بودن. اینا باعث یعنی هسته‌های اولیه تظاهرات ضد سلطنتی بود بر علیه رژیم شاه. اینجوری هم بود تو هر مثلا بخش یا روستایی هم یه سری آدما با هم آشنا بودن، با هم کار میکردن، فعالیت میکردن. یا نعمت خرم که دانشجوی دانشگاه شیراز بود، اینا کسانی بودن که در ارتباط ما مجاهدین فعالیت میکردن. همینا هسته اولیه شدن که توی دهکونه تشکیل چیز مجاهدین راه افتاد، هواداری از مجاهدین راه افتاد. تو جاهای دیگه سخنرانی میذاشتن، میومدن جمع میشدن با هم دیگه میکردن. یا توی آبپخش مجاهد شهید عبدالرضا کازرونی اصلی ترین هسته این تجمع بود، اصلی ترین نفری بود که این تجمع رو یا اسماعیل محمدیان که همینجا شهید شدش. این کسانی بودن که اصلی ترین هسته های به اصطلاح تشکیلات اون موقع بودن که تظاهرات رو راه. بعدم همینا پیوستن به مجاهدین و هواداران مجاهدین دور اینا شکل گرفتن که خود ما هم در 15 نفری هوادار سازمان شدیم، با هم دوست بودیم، با اینا به اینا پیوستیم. من از اول که شروع کردیم توسط دوستامون که اونجا آشنا شدن با سازمان، به خصوص اسماعیل محمدیان که پسر دایی من بود، اون با اون موقع فعالیت زمان شاه فعالیت داشت. بعد از که دیگه رژیم شاه سرنگون شد و من توسط اسماعیل هم هوادار سازمان شدم که دیگه از اون موقع از سال 57 به بعد دیگه شروع کردیم به فعالیت سیاسی. اون موقع توی مدرسه بودیم که فعالیتامون اونجا انجام میدادیم، نشریه می‌بردیم می‌فروختیم، به بچه‌ها نشریه میدادیم، تو کوچه‌ها نشریه می‌فروختیم. کارمون نشریه فروشی اینا بود. یکی از چیز جالب‌ترین این که
با وجودی که آبپخش محل به حساب یک روستا و بود، فعالیت موج سازمان با گروه های دیگه خیلی اونجا زیاد بود. یعنی به حدی بود که مثلا اگر بخوایم فالانجا رو بگیم یک انگشت شمار بودن، مثلا نفر فالانجا تو اون موقع همه بخصوص مثلا مدرسه دبیرستان اون موقع دست مجاهدین بود که ما اونجا فعالیتمون رو میکنیم، حتی مثلا برای معلمان مشخص میکنیم که چیکار کنن چیکار نکنن. یا تو درودگاه عبدالحسین مشایخی بود و محمد تقی یزدان پرست، یا توی سعدآباد غلامرضا رزمجو بود، یه طلبه خیلی فعال بود، همیشه توی تظاهرات اولین نفرات بود. عبدالمجید مهدوی بود که خانواده خیلی معروف و محترمی بودن تو سعدآباد، یا عبدالله رضایی یکی از اون نفرات خیلی فعال بود که بعد از انقلاب ضد سلطنتی هم مردم خود اون بخش اینو به عنوان شهردار اونجا انتخاب کردن و تا مدتی شهردار اونجا بود. یعنی اینا نفراتی بودن که کم کم هواداران مجاهدین دور اینا گرد اینا جمع شدن. چون فضای اونجا کلا دست ما بود، رژیم حریف ما نمیشد، میرفت اشارهای دیگه روستاهای دیگه بسیج میکرد، میومد برای سرکوب، که همون روز اینایی که حمله کردن واقعا عین مغول چماق و ماشین و حداقل 20 تا خودرو راه انداخته بودن، همین چماق به دستا و فالانجا تو کوچه ها. حتی مثلا حالا آبپخش روستا بودا، مثلا بخاطری که سرکوب کنن و دستگیر کنن 20 تا ماشین، حداقل 20 تا ماشین پر فالانج، چماق به دست، چاقو به دست، سلاح به دست اومده بودن حمله کردن. خیلی از بچه‌ها را گرفتن که همین حیدرم جزء از اونا بود. توی به اصطلاح شهرستان و برازجان تا اونجا که من میدونم و اشراف دارم، عمدتاً هوادار مجاهدین از همونایی بودن که تظاهرات‌های ضد سلطنتی راه مینداختن. به عنوان نمونه من که میشناسم مثلا اصغر اخلاقی بود، رحمان اخلاقی بود، پرویز اخلاقی بود که بعد، یا ابراهیم رئیسی بود که آموزگار بود، عابدین خسروانی بود آموزگار بود. اینا با یه تعداد دیگری از آموزگارایی که توی مواقع قسمت‌های دیگه، بخش‌های دیگه بودن، اینا با هم جمع شدن، انجمن معلمان مسلمان شهرستان رو تشکیل دادن و همین انجمن در ارتباط بود با جنبش ملی مجاهدین در بوشهر. از شهدایی که الان میشناسم، شهدای مجاهدین که میشناسم، یکی پسر عموم یدالله رئیسی بود، پسر دایم ابراهیم محمدیان بود، مصطفی صابری بود که دوستم بود، دیگه توی برازجون اگه عابدینی بود، خسروانی بود، اخلاقی ها بودن که 3 تا خواهر و برادر بودن اعدام شدن، مهدی حاجیانی بود، بعد عبدالرضا کازرونی بود که عبدالرضا کازرونی مسئول ما بود. چون اونجا فضای اجتماعی مثلا تو روستاها و بخشای منطقه دشت سون مثل دهقانه، برازجان، دهقانه، سعدآباد، درودگاه یا آبپخش، اینا فضا جوری بود که تا بعد از 30 خرداد هم هوادار سازمان علنی فعالیت می‌کردن. مثلا ما تا روز 6 تیر سال 60 بساط علنی پخش می‌ذاشتیم توی محل خودمون که هوادار جمع می‌شدن. توی منطقه اینجوری بود که این روستاها همه خانواده‌ها و اهالی، از کارگر گرفته، کشاورز گرفته، حتی زنای خونه‌دار گرفته، دانش آموزا گرفته، اینا همه دور مجاهدین که جمع میشدن یک فضای ایجاد میکردن که کسی نتونه به مجاهدین تعرض کنه، به هواداران مجاهدین. اینجوری بود که فالانجای محلی زورشون به مجاهدین توی این منطقه نمیرسید. یه خواهر بود مال سعدآباد، زهرا علیپور بود که خیلی فعال بود، خیلی این مستخدم مدرسه گناوه بود ولی فعالیت میکرده، اینا خیلی فعال بود. هر روزی که دستگیرش کرده بودن، بعد یکی از پاسدارا اومد با ما خودش نشون داد، صورتش چیز شده بود، زخم و اینا چیز جای ناخن بود، زده بود با ناخنش تمام صورت این پاسدارا رو خونالود کرده بود و اینا. خیلی مقاومت میکرد که بعد زدن اعدامش کردن. و مثلا رزجو بود، عبدالله رضایی بود، اینا بودن که من اونا رو میشناختیم که با هم فعالیت میکردیم. اینا رو یادم هست.
پس از اینکه سایه سیاه استبداد مذهبی بر این میهن سایه افکند، زمانی که خمینی با دستانی آلوده به خون همه راه‌های مبارزه سیاسی و مسالمت آمیز رو بر جوانان و آزادی خواهان بست و به روی تظاهرات مسالمت آمیز 500,000 نفری در تهران آتش گشود و اعدام جوانان و نوجوانان رو حتی بدون دونستن نام اونها آغاز کرد، مجاهدین در تمام ایران زمین تمام قد در مقابلش ایستادند. در اون لحظات دشوار بسیاری از همین جوانان پرشور برازجان که لبخندشون نشانه از امید بود، انتخاب کردند که بهای سنگین این نبرد شکوهمند رو بدن. اونها در مسیر آزادی و رهایی در برابر رژیمی که جز اعدام و سرکوب نمیشناخت قامت راست کردند. فریادهاشون در زندانها حتی زیر شکنجه های وحشیانه هرگز خاموش نشد، بلکه در استمرار مبارزه تبلور پیدا کرد. در دل ایران هزاران شهر خفته که هر وجب خاکشان داستانی از رشادت و مقاومت را فریاد می‌زند و در این میان نام برازجان گویی شمشیری است آخته در دست تاریخ. شهری که خورشیدش نه تنها بر خاک تفدیده که بر قامت‌های استوار فرزندانش تابید، قامت‌هایی که برای آزادی این میهن جانشان را ارزانی کردند. اینجا قصه عباس بازیارپور که همرزمانش با نام صمیمی عمو عباس صدایش می‌کردند، مجاهد 47 ساله‌ای که در چنگال دشخیمان با نگاهی چون چشمه زلال ایمان به رهبری مجاهدین را فریاد زد. گفتگوی کوتاه او با یکی از مأموران دستگاه قضایی رژیم نشان از عمق ایمان عمو عباس دارد. تو با حرفایی که میزنی نشون میده که آدم صادق و پاکی هستی، اما رهبران شما اینطور نیستن. آیا چشمه وقتی در کوهستان جاری میشه پاکتره یا وقتی که به دشت میرسه؟ معلومه خب، سرچشمه پاکتره. وقتی به قول خودت ما پاک و صادق هستیم، ببین رهبری ما چقدر باید پاک و پاک کننده باشه. عمو عباس پس از سالها شکنجه و ایستادگی سرانجام در قتل عام 67 سربدار شد. عمو عباس رفت، اما با بذر ایستادگی که کاشت وجود هزاران مجاهد و کانون شورشی از آن تکثیر شد. زهرا علیپور، زن قهرمان برازجان که بر ستم و جهل خروشید، با مجاهدین همراه شد و از هیچ تلاشی فروگذار نکرد. بار اول که دستگیر شد او را به کمیته بردند، اما توانست از دست پاسداران فرار کند. بعد از مدتی زندگی مخفی مجدد دستگیر شد. وی در زندان آرام و قرار نداشت و در سلول با چنگال بر دیوار زندان نام آزادی را می نوشت و با هر وسیله‌ای فریاد مقاومت را به همزنجیرانش می رساند. او در زمستان 1360 چون سروی آزاد ایستاده به شهادت رسید تا اثبات کند ایمان زن مجاهد دیوار خفقان را در هم می شکند. ابوالقاسم زهرایی
دلاوری که در سربازی با اطلاعیه‌های سازمان مجاهدین پادگان را به سنگر بیداری بدل کرد و زیر سخت‌ترین شکنجه‌ها رازهای مقاومت را حفظ کرد. ابوالقاسم قهرمان در قتل عام 67 به یاران شهیدش پیوست. ساجدین خسروانی، مهندس شیمی فروتنی که بسیاری از جوانان بوشهر و شیراز را با تلاش‌های بی‌دریغش نسبت به سیاست‌های ارتجاعی حاکمیت آخوندی آگاه کرده بود. به همین دلیل بسیاری وی را می‌شناختند. ساجدین پس از دستگیری با هوشیاری بی‌نظیرش بازجویان را به زانو درآورد تا سرانجام در پاییز 60 قامت رفیعش بر تیرباران بوسه زند. آن جوان عاشق مهدی حاجیان 16 ساله میلیشیای پرشوری که زیر شکنجه‌های وحشیانه برای لو ندادن یارانش تنها یک جمله فریاد زد: میدونم اما نمیگم. مهدی حاجیان را هر شب تا صبح تا سرحد مرگ شکنجه می‌کردند، اما هیچ اطلاعاتی از او نتوانستند به دست بیاورند. در نهایت 6 آبان 60 او را به جوخه اعدام سپردند. شهریار عوضپور 18 ساله که رسیدگیش به جنگ زدگان عطر انسانیت را در شهر پراکنده بود. شهریار هرچند سن کمی داشت، اما در 9 دی 60 با خونش چراغی ابدی در راه آزادی شد. اما این شهیدان هرگز از یاد رفتنی نیستند. مردم ایران قدرشناس همه کسانی هستند که پای در راه مبارزه گذاشتند و به خصوص کسانی که جونشون رو فدای راه آزادی مردم ایران کردند. خونهایی که احیا کنندند، شور و عزم مبارزه رو تقویت میکنند. زنده یاد محمد تقی یزدانپرست، زنده یاد سعید سعیدی، زنده یاد ماندنی حاجی پور، زنده یاد رحمان اخلاقی، زنده یاد مهدی حاجیانی، زنده یاد عباس کمالی، زنده یاد شهریار عوضپور و زنده یاد ماشاءالله تپانچه. بله، این قهرمانی ها هیچ وقت در تاریخ ایران زمین فراموش نخواهد شد و امروز هم در هیئت کانونهای شورشی ادامه داره. اما براز جان 10 شهید دیگه تقدیم راه آزادی کرده. از این قهرمانان البته جز چند عکس و جز نگاه‌های نافذشون که امید به پیروزی دارند اطلاعات زیادی در دست نداریم. اما آیا فداکاری گمنام میمونه؟ هرگز. هرگز. هر کدوم از این چهره ها فریادی است خاموش اما رساتر از هر خروش. هر کدوم شعله‌ای هستند که هنوز فروزانند.
البته شهدایی هم در برازجان داریم که جز یک قطع عکس اطلاعات دیگه از اونها در دست نیست. اما این شهیدان و این چهره ها بی‌نام نموندن، بلکه نامشون در اراده هر جوون آزاده‌ای نقش بسته. هر تلاش رژیم برای محو اونها جرقه‌ای میشه برای بیداری بیشتر. اونها جان دادند تا ما امروز به ستم نبگیم. این تصاویر فریاد زندگی و دعوت به برخاستن. شهدای راه آزادی هرگز صرفاً نام‌هایی بر سنگ مزار نیستند. اونها شعله‌هایی هستند که حتی در تاریک‌ترین شب‌ها راه رو به ما نشون میدن. با درود به شهیدان راه آزادی، به امید روزی که خورشید آزادی بی هیچ حجابی بر سرتاسر ایران بتابه و نخل‌های برازجان در سایه سرافرازی میهن آزادانه به رقص در بیان. خدا نگهدار.